این چه کاریه هنا؟ نصف شب پا شدی از خونه رفتی بیرون، میتونستی منتظرم بمونی. چرا؟ خواهرت برات تعریف نکرد که تهدیدم کرد روم دست بلند میکنه؟ تو و آبجیم دعوا کردید؟ لطفاً نگو هیچی نمیدونی. باور کن اون به من هیچی نگفته. شهرزاد، من نمیفهمم چرا آبجیت اینقدر ازم متنفره. منظورم اینه که من همیشه اونو مثل خواهر بزرگم دونستم، اما واسه اون اگه طلا هم بشم باز ازم خوشش نمیاد. هنا اینجوری نیست، تو زیادی بزرگش میکنی. آبجی که خیلی مهربون و با محبت. اگه محبت میکرد که بهم نمیگفت رو دست بلند میکنه. حتما بهش بیادبی کردی. من هیچ بیادبی نکردم شهرزاد. من همیشه جلوی اون ساکتم و به حرفاش محل نمیدم، اما الان حرف آبروی منه. چطور یکی میتونه بگه که من رو دست بلند میکنم؟ باشه گوش کن، تو بیا خونه. اومدی خونه حرف میزنیم. نه من نمیام. واسه این نمیام که من خیلی بهش احترام میذارم و الان باید جلوی خودم رو بگیرم که اگه چیزی بهم گفت خودم رو کنترل کنم و چیزی نگم. واسه همین بهتر اینه که هر وقت که اون رفت من بیام خونه. این چه لجبازی مسخره ایه؟ دارم میگم بیا خونه. منم گفتم که چرا نمیام. الکی بین ما دوتا دعوا میشه. بهتر اول شما اونو بفرستین بعدش من بیام خونه. مشکل چیه هنا؟ این چه حرف احمقانه ایه که میزنی؟ من چطوری میتونم بفرستم بره؟ باشه من فردا میام. الان مامانم دید که من اومدم، باز دوباره برگردم خونه نمیدونم چه فکری میکنه. فردا برمیگردم ایشالا. فروخ خانم، شما که خوب میگفتین هم تو خونه سهم دارین و هم تو شرکت. شهرزاد خانه ببین که فوراً اینو قبول کرد. اما نه، من نمیذارم اینجوری بشه. غیر ممکنه با وجود کسی مثل هنا تو همه چی رو بگیری. بذار شهرزاد بیا. منم یهویی میپرسم آقا شهرزاد این همه پول و طلا یهو کجا رفتن؟ حتما کار فروخ خانومه. مطمئناً تو بانک گذاشته. ولی من نمیذارم همه چی مال اون باشه. اون طلاهایی که حق مهریمه و از عروسیم بود، اونا که حق منه. من اینجوری ولش نمی کنم.